سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. میخواهیم در مورد یک میوه مفید به نام سبال سیرولاتین توضیحات مهمی رو در اختیارت بذاریم و همینطور پاسخگوی سوالات زیر خواهیم بود. سبال سیرولاتین چیست؟ سبال برای چه نوع درمان پروستات مصرف میشه؟ مراحل تست بالینی و آزمایشی سبال چیست؟ مقدار دوز مصرفی و عوارض جانبی استفاده از قطره سبال کدامند؟ سبال سیرولاتین گیاهی است به شکل خرما که سالیان ساله که غذا و داروی اصلی بومیان آمریکا در جنوب شرقی این کشور بوده و در اوایل دهه 1900 مردان از سبال برای درمان مشکلات دستگاه ادراری و حتی برای افزایش تولید اسپرم و تقویت میل جنسی استفاده می‌کردند. امروزه استفاده اولیه از سبال برای درمان هیپوپلازی خوشخیم پروستات، بزرگ شدن غیر سرطانی غده پروستات مصرف می شود. محققان دقیقاً مطمئن نیستند که سبال چگونه بر روی غده پروستات تاثیر میذاره. همچنین محققان عقیده دارند که سبال ممکنه بر سطح تستوسترون در بدن تاثیر بگذارد و میزان آنزیمی را که باعث رشد سلولهای پروستات میشه کاهش دهد. به نظر میرسد که سبال نیز اثر ضد التهابی روی پروستات داشته باشد. اما سبال برای چه نوع درمان پروستات مصرف میشه؟ این فرمول گیاهی برای بزرگ شدن پروستات با مشکل در هنگام ادرار، تحریک حاد و مزمن مثانه، پروستاتیک، ناتوانی جنسی، تشکیل ادرار باقی مانده در مثانه، کاهش میل جنسی استفاده میشه. این ماده بر روی قسمت قشایی پروستات مجرای ادرار اثر میذاره و به بازسازی بافت کمک میکنه و به دلیل افزایش گردش خون در غده پروستات میل جنسی رو افزایش میده. هیپوپلازی خوشخیم پروستات مشکلی است که از هر 3 مرد بالای 50 سال 1 نفر رو تحت تاثیر قرار میده. مشخصه اون رشد سریع سلولهای پروستاته که مجرای ادرار رو منقبض میکنه و جریان ادرار رو کاهش میده و مشکل در تخلیه مثانه رو افزایش میدهد. علائم آن شامل مشکل یا درد در ادرار می باشد، همینطور جریان ضعیف ادرار، تکرر یا فوریت در دفع ادرار و افزایش دفعات نیاز به استفاده از توالت در شبه. سبال اثرات اصلی خود رو بر روی اندامهای جنسی و تولید مس میگذارد. این یک درمان مؤثر برای انواع بزرگی پروستات که دچار ادرار قطره‌ای یا مشکل درد در شروع جریان ادرار می باشد. اما مراحل تست بالینی و آزمایشی سبال چیست؟ در یک مطالعه که بر روی 1334 بیمار سرپایی مبتلا به هیپوپلازی خوشخیم پروستات انجام شد، به مدت 12 هفته با عصاره میوه سبال تحت درمان قرار گرفتند. در این درمان حجم ادرار باقی مانده 50%، پولاکیسوری به طور متوسط 37% و شب ادراری 54% کاهش یافت. درصد بیماران مبتلا به درد دیسوریک از 75% به 37% کاهش یافت. اثر داروبخشی در بیش از 80% موارد خوب تا عالی ارزیابی شد و بیش از 95% بیماران تحمل خوب تا عالی رو گزارش کردند. خواص سبال را میتوان بر بهره کننده و بهبود کیفیت زندگی بیماران مرتبط دانست. محققان در مطالعه‌ای که شامل 419 متخصص اورولوژی، اثر بخش و آماده سازی ترکیبی شامل عصاره سبال و عصاره گزنه رو بر روی 2080 بیمار مبتلا به هیپوپلازی خوشخیم پروستات در مرحله اول مورد بررسی قرار دادند. نتایج به دست آمده بهبود یافته‌های پاتولوژیک و علائم انسدادی رو نشان دادند و اثر بخشی این 2 مواد توسط پزشکان به عنوان رتبه خیلی خوب ارزیابی شد. همینطور در پایان درمان اکثر بیماران بهبود علائم عمومی و کیفیت زندگی خود را تجربه کردند
و فقط در 15 بیمار علائم خفیف عوارض جانبی مشاهده شد. مقدار دوز مصرفی و عوارض جانبی سبال کدامند؟ برای بزرگی پروستات یا تکرار ادرار یا بیدار شدن مکرر در طول شب 25 قطره سبال رو در 8 اونس آب ترکیب کنید و 4 تا 5 بار در روز به مدت حداقل 2 ماه میل کنید. همینطور توصیه شده که یک آنزیم پروتئولیتیک رو 3 بار در روز اضافه کنید تا التهاب رو کاهش دهید، زیرا تجربه بالینی نشان می‌دهد که این ترکیب تسکین سریع و موثری رو برای بیماری به همراه خواهد داشت. در واقع آنزیم‌های پروتئولیتیک پروتئین‌ها رو در بدن یا روی پوست تجزیه می‌کنند و این به هضم یا تجزیه پروتئین‌های دخیل در تورم و درد در پروستات کمک می‌کنه. درمان‌های آنزیم پروتئولیتیک برای اولین بار در سال 1960 در آلمان برای آرتروز، بیماری‌های خود ایمنی و عفونت‌های ویروسی استفاده شد. این محصول معمولاً حاوی مخلوطی از پانکراتین، پاپائین، بروملین، تریپسلین و کیموتریپسلین هستند. مطالعات آزمایشگاهی نشان می‌دهد که پولواتلین میتونه بر رشد سلول‌های سرطانی تأثیر بذاره. اگرچه قبلا گزارش شده بود که آنزیم پروتئولیتیک برای بیماران مبتلا به سرطان مفیده، اما مطالعات جدیدتر چنین ادعاهایی رو تایید نمی کند. با این حال آنزیم پروتئولیتیک ممکنه در کاهش درد مرتبط با آرتروز متوسط تا شدید زانو مفید باشد. به عنوان یک کمک پیشگیرانه برای مردان بالای 40 سال 30 قطره از سبال رو 1 بار در روز مدت 2 ماه استفاده کنید. 1 ماه استراحت کنید و این چرخه رو تکرار کنید. دوز توصیه شده برای بزرگسالان 25 تا 30 قطره در آب 3 بار در روز میل شود. برای شرایط حاد 10 قطره را میل کنید و یا طبق دستور پزشک استفاده شود. این دوز معمولی است که در اکثر موارد رایج درمانی توصیه می شود. لطفاً به یاد داشته باشید که مقدار مصرف برای هر بیمار متفاوته. بنابراین دوز مصرفی میتونه بر اساس بیماری، روش تجویز، سن بیمار و سابقه پزشکی متفاوت باشد. طبق معمول قبل از استفاده از هر گونه مکمل گیاهی دارویی حتما با پزشک خودتون مشورت کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.